خیلی وقت یادم رفته خنده ها، انگاری گره خورده به هم دوباره بند پام. گناه من نبود پژمردیم ببین، روزای رفته رو نشمردیم ببین. یه گل هیچ وقت توی لجن رشد نمیکنه، یه مرد هیچ وقت کشورش پشت نمیکنه. بی خیال موقعای رفته از کف، اونم سوخته فکر کن مثل یه پشت نفت. سلام و عرض ادب خدمت تمام هممیهنان عزیزم از جنوب ایران تا شمال، اصفهان، خراسان، تبریز، تهران. همه رفیقا مخلصتون هستم، از رویاهاتون دست نکشید. به امید خدا ایشالله کشورمون وضعیتش بهتر بشه، با همین دستای خالیمون میسازیمش. موفق و مؤید باشید. فینیش.